خب ویدیوی بعدیمون که چی باشه؟ قرار شد آقا بیایم توی این ویدیو این پینت و اوت پینت رو توضیح بدیم. ما اینو میکشیم اینجا. این پینت و اوت پینت چیه؟ آقا این عجب، این پینت یعنی که من توی همین تصویر میخوام تغییر بدم. اوت پینت گفته دیگه میام یه راست یا چپ یا بالا یا پایین تصویر میخوام چیزی اضافه کنم. بیایم این پینت رو تست کنیم. من میخوام آقا مثلا چیکار کنم؟ بیام مثلا آقا کله اینو خب بکنم رو راشن. ببینیم آقا میتونیم کله اینو بکنیم یه دختر خوشگل روسی. میشه اگه امشب این راهی دوباره ضایع نکنه. آها لازم بعد دیگه تمام شد چیزی هم کار انجام میده. آها خب این چرا طول کشیده؟ چون که داره مدل این پینت رو دانلود میکنه. دانلود کرد تازه داره انجامش میده. ببینم چیزی هم دانلود کنه باز بگو. بله داره درست میده انجامش بده انشالله به یاری حق تعالی. مدل فوکس شما کار کنیم. خب شما اگه باش کار کنید یه پروژه براتون میگن که چی کار کنید. بعد که این انجام بشه ما بیشتر بعدش دیگه نمیدونم چیکار کنیم. فعلا ببینیم چی میشه، چی میشه خروجی میده. عجب کله‌ای. این یعنی چجوریه؟ انگار کله‌شو زدن چسبوندن پخ این و زیاد به نظر جالب نمیاد. این اسکیپ رو بذاریم برو بعدی ببینیم چیکار میخوایم بکنیم. دفعه کلش بالا اومده ولی خب اومده ایناش هم کرده دستاش که من باید اینجا بیام ایریزر رو کلش ایریز کرد. مثلا اینجا رو کلا فقط سلکت کنم. خب حالا داریم مثال میزنم. الان باید دیدین چی شد؟ خیلی راحت شما هر عکسی رو بندازی. خدایی نشد، خدایی خوب نشد، خدایی خوب نشد. من عاشق این پینت اوت پینت یعنی اونای دیگه خیلی کم به درد میخوره. اینا خیلی به درد میخوره واسه کسی که میخواد حالا مخصوصا نقاش که میخواد اون بگه اونجاشو عوض کن اونجاشو عوض کن. و شما نکنین اولین کاری که میکنید آقا اینه که آقا مثلا اون ایده اولیه‌تون رو خب یا یه پرامپتی میزنید جنریت میکنید یه تصویر رو میسازید از صفر، یا اینکه میایید اون مدل یا اون چیزی که تو مد نظرتونه مثلا از تو همین سایت سی ویتا یا از تو خود گوگل از جاهای دیگه ایده اولیه‌تون رو برمیدارید بعد میایین روش ادیت میزنید روش تغییرات انجام میدید. حالا ما همینو خب میخوایم اوت پینتش کنیم. این دفعه بگیم آقا زیرش یه پاک کن. با عجب اشتباهی کردیم. بذار خود همین رو بذاریم یکم بخندیم روحمون شاد شه. بگیم زیرش هم یه دختر روس زیبا بزن. من صرفا دارم چیزایی به قولی سمی درست میکنم که نمیدونم چرا ولی حالا کارهای جدی هم انشالله به یاری حق تعالی انجام میدیم.
ولی فکر کنم اینجوری بخوام ویدیو بذارم خیلی خیلی طول بکشه. مثلا آقا من برای کجا بگیم، مثلا برای یه ویتینگ پیج مثلا ما میزنیم چند ساعت وقت میبره. خب آقا به هر حال کار دیگه نیست که 2 دقیقه انجام بشه. آقا این دوستان اومدیم از پایین داره اکسپندش میکنه. خب بعد این اونجا تشخیص داد که من کله رو شده کردم، فقط کله رو گذاشت، نه مثلا کلیه دختر روس زیبا رو بذاره اونجا و فقط کله‌شو گذاشت. که خوب نبود، راضی نبودم. فکر کنم کاری که کرده دوستان، خب اومده گفته آقا تصویر این بوده، بقیهش رو حدس زده. یعنی اگر برای مثال بیایم ما اینو دیلیت کنیم، خب اینو مثلا اینو بذاریم، بعد بیایم بذاریم یه کاری کنیم بریم تو دانلود. خب برای مثال ما این کار میکنیم دیگه. این که نه آقا اینم نه این. خب من اینو ادیت میزنم. خب چیکارش میکنم، این کله رو اینجا میزنیم، اینو از اینجا میزنیم، سیو رو میزنیم، سیو از کپی. انشالله که توی دانلود سیو بشه. بعد خب سیوش میزنیم، میایم اینجا چیزی که آپلود میکنیم این تصویره و ما میزنیم از مثلا تاپ. شما بیا اینو اوت پینت کن، جنریتور میزنیم، بالاشو برامون حدس میزنه یا نه. درست کنیم. خب دیدین دوستان اومد چیکار کرد؟ موسم کو؟ خب موسم پیدا شد. عجیبه. بذار خیلی عجیبی موسم پیدا شده. نمیدونم کجاست. خب تبریک میگم موسم برگشت و چیزی که اینجا میبینیم آقا اومد بقیه تصویر رو حد زد. حالا ما گفتیم از بالا اضافه کن. شما اینو میبینیم کله رو، اینو بریم با عکس اصلی مقایسه بکنیم. این بود فکر کنم، این کلش اینه، این کلش اینه بچه. ما اضافه کرد. این پرامپت ما هم گویا کاری نداره. اینجا چون همیشه جای پرامپت گذاشته دادم بعضی وقتا فکر می‌کنه کار داره ولی اینجا نداره. خب این پیج اوت پیجمون بود. داکیومنت فراموش نشه بخونید. بذارید اصلا بازم بکنیم که شما تنبلا برید بخونید. آقا دیسکرایب چیه؟ من میام اینجا میخوام چیکار کنم؟ آقا به من بگو آقا این گربهه چیه؟ یعنی شما یه عکسی بهش میدی، این به شما پرامپت میده که بعد شما همین پرامپت رو برداری خودش بدی، اون موقع چیکار میکنه؟ یه عکس جنریت میکنه که احتمالاً نزدیک باشه و شبیه بهش. دو تا تایپ هم داره دیگه، یکی فوتوگرافه، یکی هم آرت و انیم است. دفعه بعد اینم تست میکنیم ببینیم چی میشه. داکیومنت رو بیخیال چون دیسکرایب خاصی نیست. میتادیتا چیه دوستان؟ بله شما میتادیتا یک مدلی رو میخوای اضافه کنی. خب
و به دیتای بزرگی بدیم یعنی از این طرحش استفاده میکنیم. ما اینجا به کارمون نیومده. گفته چی؟ a cat sitting on the floor near an oven. اینو کنترل سی میزنیم، اینو دیلیت میکنیم، اینو اگزیکیوت رو برمیداریم، کنترل وی میزنیم، جنریت میکنیم، ببینیم چی بهمون میده. 84 فاکین ثانیه، یا خدا. انشالله به یاری حق تعالی توی ویدیوی بعدی بیایم چی کنیم، انگار بریم دکمه ادوانس رو بزنیم و من اونجا براتون باز توضیح بدم که چی کار میکنه. این نیر اوون رو خب نیر آن اوون رو اومد چیکار کرد؟ کم بولدش کرد، دوستان توجه زیاد داشت. من اسکیپ رو میزنم. بازم اوون رو آورد، استاپ رو میزنیم. حالا این پرامپت ساده بود، شاید اگه سخت‌تر باشه میاد بهتر دیسکرایب میکنه. بچه ما کار سخت هنوز باش انجام ندادیم، چون که ما اگه بریم کار سخت هم انجام بدیم هم شما گیج میشید، همین که خب این یک فوکس رایگان رو گوگل اومدیم لانچش کردیم. نمیخوایم اذیت بکنیم نه خودمون رو نه اینکه من بیشتر از این ضایع بشم. دیدین یکی از چیزین یاد فرو تمام شده اسکیپ. خب بچه ها انشاءالله جلسه بعد ما میایم تیک ادوانس رو توضیح میدیم که شامل ستینگ، استایل، مدل و ادوانس در ادوانس. بریم که داشته باشیم. موفق و پیروز باشید. خوشحال شدم.